جاده جنگلی در دامنه کوه با ردیفی از درختان نیم سوخته که آتش را آرام به درختان دیگر میداد. صبح زود در لابلای مه و دود چند خودرو در حال سوختن. ستونی از خودروهای نظامی که یک در میان منهدم شدند. هرج و مرجی کامل. خودروی پیش از رسیدن به ستون می‌ایستد. یک افسر با بازوبند پلیس نظامی از خودرو پیاده می‌شود و به ستون خودروهای در حال سوختن نگاه می‌کند. بعد از اندکی مکث به سمت خودروها می‌رود. سه ساعت قبل ستون زرهی در دل تاریکی شب در جاده‌های کوهستانی پیش می‌رود. چند کامیون حامل تجهیزات پزشکی و آذوقه با پشتیبانی خودروهای زرهی، صدای غرش موتورهای دیزل و شنی تانک‌ها سکوت روب‌انگیز جنگل را می‌شکند. نور چراغ خودروها بر تنه درختان می‌افتد و سایه آنها را همچون ارواحی رقصان بر زمین می‌اندازد. کمی دورتر پشت یک پیچ ستوانی جوان همراه افرادش از کامیون پیاده می شود. وسایلشان را بررسی می کنند و وارد جنگل می شوند. بعد از تغییر لباس روی نقشه متمرکز می شوند. ستوان می گوید بعد از انفجارهای اولیه از هرج و مرج استفاده کنید و به ستون نزدیک شوید. در شلوغی ما را با خودشون اشتباه میگیرند. انفجارهای اصلی 10 دقیقه پس از اولیه‌ها رخ خواهد داد. اضطراب و هیجان موج میزند. ستوان در حالی که لباس جبهه مقابل را پوشیده از روی یک صخره طول جاده را از نگاه میگذراند. بوی گازوئیل کامیون‌ها در هوا پیچیده، اما صدای تانک‌ها در باد گم شده. 3 ساعت بعد هوا رو به روشنی می رود. ستوان به سنگی تکیه می دهد. چند تن از افرادش از لابلای درختان خود را به او می رسانند. زخم پایش را پنهان می کند. سریع برگردید. بعد از اینکه مسیر حرکت ستون را مشخص کردم خودم را به شما می رسونم. افراد با اکراه حرکت می کنند. از جیبش یک دفترچه کوچک که در لای صفحات آن گل‌های بهاری خشکیده بیرون می آورد و به آرامی می‌بوید. پشت به جاده‌ای که در حالی از مه و دود فرو رفته و به آرامی به سمت درختان حرکت می‌کند. چند دقیقه بعد پلیس نظامی که از خودروی ابتدایی ستون منهدم شده پیاده شده بود در میان دود و آتش به اطراف نگاه می‌کند و به دنبال فرمانده ستون می‌گردد. در میان دود شخصی میان جاده ایستاده. به اون نزدیک می شود. چه اتفاقی افتاده؟ فرمانده ستون با عجله توضیح میدهد کمی خوردیم. سعی کردن به ستون نفوذ کنند. از آن سمت عقب نشینی کردند و مسیر را نشان میدهد. پلیس نظامی اشاره می کند به وضعیت سر و سامان بده. سپس با افرادش به سمت جنگل مسیری که فرمانده ستون اشاره کرد حرکت می‌کند. پس از طی مسافتی به افرادش اشاره می‌کند به آن سمت بروید. با آرامی از افرادش فاصله می‌گیرد و با هر قدم اضطرابش بیشتر می‌شود. توجهش به تخت سنگی که پایینان چند گل سفید رویده جلب می‌شود. پشت سنگ ستوان زخمی با دستان لرزان سلاحش را بررسی می‌کند. فقط چند گلوله باقی مانده. با خود فکر می‌کند باید یکی را برای لحظه آخر خود نگه دارد. در همین لحظه افسر پلیس نظامی بی صدا مانند شبح از پشت سنگ ظاهر می شود. پیش از آن که ستوان زخمی واکنشی نشان دهد او را در آغوش می گیرد. در میان بوی دود و خون و آشنایی قدیمی
که در هوای یخزده جنگل پیچیده. پلیس نظامی با آرامی میگوید وقتی آن گل سفید را دیدم فهمیدم اینجا هستی. فقط تو در میانه جنگ میتوانی برای دفترچت گل خوش شده پیدا کنی. در حالی که صدایش میلرزید ادامه داد: مرا ببخش، از حضور تانک‌ها در ستون بیخبر بودم. ستوان زخمی خود را از آغوش برادر بیرون کشید و با هراس گفت: تنها اومدی؟ پلیس نظامی رو به برادر. نه، افرادم را کمی عقب‌تر جا گذاشتم. بارانی برادر را برداشت و بازوبند قرمز را به بازوی برادر بست. سریع مدارکت رو به من بده. مدارک من رو بگیر و خودت رو به گیجی بزن. من جلو میرم و تیراندازی میکنم. افرادم تو رو پیدا میکنند، با من اشتباه میگیرند و به بهتری میبرند. خم شد و سلاح برادر را برداشت. ستوان زخمی آرام گفت: گلوله زیادی در خشاب نیست. پلیس نظامی در حالی که بارایی برادر را پوشیده بود ایستاد. نگاهی به اعماق جنگل کرد. 2 گلوله برای با آتش کشیدن دنیا کافیه. سپس در جنگل ناپدید شد. در میان دود و مه، مانند شبحی که می‌گریزد از آشوبی که ایجاد کرده بود. کمی بعد 2 صدای بلند در میان رعد و برق در فضا پیچید. افراد پلیس نظامی به سوی صدا دویدند. ستوان زخمی خود را از پشت سنگ بیرون کشید و برای کمک دستش را به هوا بلند کرد.